خودت کشیدیش؟ اینو قبلا داداشم برام کشیده بود. برادر جاهد هنرمند خوبی بوده. آره، اما فقر مانع زندگیش شد. آدم چی فکر میکنه و چی پیش میاد. داداشم برای زندگیش خیلی آرزو داشت، اما حالا ببین چی شد. اون نمیتونست تحمل کنه خواهرش درد بکشه. حتی تصورش هم نمیکرد. و امروز خواهرشو ببین، با دخترش وسط جهنمن. جانان من دیگه باید برم. لطفاً بشین برات غذا درست کنم. نه لازم نیست. دستت زخم شده. امتحانه هم نزدیکه. همه ای کتابام خونه است. باید درس بخونم. باشه؟ باشه. مواظب خودت باش. خداحافظ. خدا نگهدار.